سلام دوست خوبم. به روز 25 شکرگزاری و نیایش روزانه خوش اومدی. امروز قراره درباره یکی از عمیق ترین و رها کننده ترین نعمت‌های خدا حرف بزنیم. نعمتی که اگه توی زندگیمون جاری بشه، دل سبکتر میشه، ذهن آرومتر میشه و روح انگار دوباره نفس میکشه. امروز میخوایم با هم درباره بخشش صحبت کنیم. درباره اینکه چطور خدا مهربونانه بهمون یاد داده ببخشیم و از اون سنگینی که گاهی بی صدای توی قلبمون جمع شده عبور کنیم. پس چند لحظه عمیق نفس بکش. خودتو از شلوغی ها جدا کن و اجازه بده امروز این نیایش تو رو آرومتر، سبکتر و به خدا نزدیکتر کنه. بریم که با هم با دل و جان وارد نیایش بخشش بشیم. خدایا، امروز میخوام ازت بابت یاد دادن نعمت بزرگ بخشش تشکر کنم. همون لحظه هایی که وقتی دلم رو سبک میکنم انگار یک کوه سنگینی از روی شونه هام برداشته میشه و میفهمم که آرامش واقعی توی همین رها کردن هاست. خدایا شکرت که همیشه به هم فرصت تازه میدی تا از دلخوری های قدیمی عبور کنم و با قلبی آروم ادامه بدم. کمکم کن بفهمم بخشیدن یعنی بخشیدن خودم از گذشته ها. یعنی اجازه بدم دوباره نفس راحت بکشم. خدایا ممنونم که یادم دادی برای آرامش خودم هم که شده باید خطاهای کوچیک دیگران رو زمین بذارم. امروز دلم میخواد بیشتر شبیه تو رفتار کنم. کسی که بی نهایت میبخشه و هیچ وقت به روی کسی نمیاره. خدایا کمک کن قلبم لطیفتر، آرومتر و بازتر بشه. ممنونم برای بخششی که هر روز ازت یاد میگیرم. خدایا تو خوب میدونی که بعضی درد دلها مثل خار ریز توی قلب آدم گیر میکنه و گاهی سالها میمونه. اما تو به من یاد دادی که با بخشش میشه همه این خارها رو آروم آروم بیرون آورد. ممنونم که نشونم دادی لازم نیست برای هر زخمی دنبال انتقام یا توضیح باشم. گاهی فقط باید از کنارش رد بشم تا آرامش برگرده. خدایا کمکم کن امروز هر رنجی که توی دلم جا خوش کرده با نسیمی از سمت تو رها بشه و دیگه جای خالیش هم درد نگیره. بذار بفهمم که بخشش ضعف نیست، یک قدرت عمیقه، قدرتی که از سمت تو میاد و قلب آدم رو به نور نزدیکتر میکنه. خدایا شکرت که همیشه کنارم میمونی و کمک میکنی تا دلتنگی ها رو از دستم بذارم روی زمین. کمکم کن امروز سبکتر باشم، مثل کسی که باد دلش رو با خودش برده. ممنونم که راه رهایی رو بهم یاد دادی. خدایا امروز میفهمم که بخشش فقط یک رفتار انسانی نیست، یک هدیه الهیه که تو مهربانانه توی قلب آدم میکاری تا هر زمان لازم بود ازش استفاده کنه. ممنونم که این هدیه رو درون من گذاشتی تا بتونم نه تنها دیگران رو ببخشم بلکه از سختگیری هایی که به خودم داشتم هم عبور کنم.
خدایا کمکم کن از این هدیه بیشتر استفاده کنم و نذارم دلگرفتگی هام منو از آرامش دور کنه. امروز میخوام ببینم چطور بخشیدن باعث میشه قلبم روشن‌تر بشه و راه‌های تازه‌ای توی زندگی باز بشه. خدایا ممنونم که یادم دادی هر بار میبخشم در واقع دارم یک قدم به آرامش تو نزدیکتر میشم. کمکم کن این هدیه زیبا رو به آدم‌های اطرافم هم هدیه بدم. بدون توقع، بدون منت. ممنونم که تو همیشه اولین بخشنده زندگی منی و با مهربونیت به هم الگو دادی. خدایا هر وقت به مهربانی و بخشش بی قید و شرط تو فکر میکنم یادم میفته که چقدر راه دارم تا شبیه تو بشم. اما همین فکر هم امید توی دلم میکاره. چون میدونم تو از تلاشم خوشحال میشی حتی اگه کامل نباشم. خدایا شکرت که به من یاد دادی آدم‌ها رو از زاویه کوچیک رفتارهاشون نبینم بلکه از زاویه بزرگی که تو براشون قائل هستی نگاه کنم. کمکم کن امروز از تو الهام بگیرم و حتی جاهایی که دلم نمیخواد ببخشم به خاطر آرامشم این کار رو انجام بدم. خدایا ممنونم که وقتی من خطا میکنم با آغوش باز میبخشی و هیچ وقت یادآوری نمیکنی. چه خوبه که این مهربونی رو یاد بگیرم و در دیگران دنبال خوبی ها بگردم. امروز میخوام قلبم نرم تر باشه و نگاهم وسیع تر. خدایا ممنونم که همیشه راه درست رو بهم نشون میدی. خدایا گاهی گذشته مثل یک سایه دنبالم میاد و منو از حال خوب امروز دور میکنه. اما تو به هم یاد دادی که با بخشش میشه این سایه رو کوتاه تر کرد و حتی گاهی محوش کرد. ممنونم که کمکم کردی از خاطره هایی که آزارم میداد عبور کنم و بفهمم که قرار نیست هر چیزی تا ابد همراه من باشه. امروز میخوام یک بار دیگه گذشته رو بسپارم به دستت و با دلی آسوده تر جلو برم. خدایا کمکم کن هر چیزی دیگه‌ای که به رشد من کمک نمی‌کنه با مهربونی رها کنم و نذارم توی دلم تلخی بمونه. خدایا در پایان امروز میخوام ازت بابت این نعمت بزرگ تشکر کنم که هر بار من میبخشم زندگی برام سبکتر و قابل تحملتر میشه. ممنونم که بهم یاد دادی بخشش نه تنها برای دیگرانه بلکه هدیه‌ای به خودمه تا قلبم آرومتر باشه. خدایا کمکم کن امروز هم مثل همیشه نگاهم رو از دلخوری بردارم و به عشق و بخشش تو بسپارم. بذار یادم نره که آرامش واقعی با همین رها کردنها به دست میاد. ممنونم که تو همیشه با آغوش باز پذیرای من هستی و همین به من انگیزه میده که مهربونتر ادامه بدم. خدایا کمک کن امروز مسیرم روشن‌تر و قلبم سبکتر باشه. شکرت برای اینکه تو همیشه اولین و آخرین تکیه‌گاه منی. دوست مهربونم، مرسی که تا آخر این نیایش آروم و رها کننده همراه من بودی.
امیدوارم امروز واقعاً سبکتر شده باشی و بخشش رو توی عمق قلبت حس کرده باشی. اگه این پادکست برات آرامش داشت، برام بنویس امروز چی رو رها کردی و یادت